بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. امروز میایم درباره درس پایتون کانکاتینیت استرینگز یا یکجا کردن استرینگ یا متنها حرف میزنیم. میگه پایتون strings concatenation یکجا کردن متنها. To concatenate or combine two strings you can use plus operator. میگه برای یکجا کردن استرینگ ها ما میتوانیم از علامه پلاس استفاده کنیم. یک مثال کار میکنیم. میگه A مساوی است به هلو، B مساوی است به ورلد. میگه اگه بخوایم این دو تا را با هم یکجا کنیم، یک وریبل دیگه به نام C میگیریم. میگیم A پلاس B به خاطر A هلو است، B ورلد است. پرنت C برای ما نتیجه C را نشان میدهد. اگزامپل دیگه داریم. میگه to add a space between them add a quotation. میگه برای که بخوایم در بین آنها فاصله یا اسپیس ایجاد شود از کوتیشن ها استفاده میکنیم. میگه A مساوی است به هلو، B مساوی است به ورلد. میگه C مساوی است به A جمع کوتیشن جمع B پرنت C. اینالی برای ما با فاصله نشان میده که هلو ورلد. میایم در قسمت اکسرسایز ها یا تمرین ها. میگه what is the correct syntax to merge variable x and y into variable z. میگه کدام است درست گرامر درست برای یکجا کردن وریبل ها یا یکجا کردن متغیرهای x مساوی است به y into وریبل z در داخل وریبل z. میگه x مساوی است به y، x مساوی است به z کاما y اشتباه است. x مساوی است به z مساوی است به y هم اشتباه است. z مساوی است به x جمع y ایش درست است. میگه exercise Python concatenate string. میگه what will be the result of the following code. میگه نتیجه کد چی خواهد بود. x مساوی است به welcome، x مساوی است به coders print x جمع y مینوی دومیش درست است. ادامه میدیم. میگه consider the code. میگه a join است، b there است، 3 یا c party است. میگه what is the correct syntax to add a join the party. دومیش درست است. میریم به درس بعدی ما که هست فرمت استرینگز. دوستای عزیز پایتون فرمت استرینگ ها در پایتون. میگه as we learned میگه چیزی را که ما در پایتون چپترش خواندیم میگه ای اشتباه است به خاطر ما و شما اف استفاده نکردیم. ای درستش است اگه بخوایم اف استفاده کنیم. میگه اگزامپل به طور مثال create an if string. ما میایم شبیه این یک مثال کار میکنیم. میگه age مساوی است با 40. اگه در 40 یا مثلا 13 می نویسیم. میگه if my name is Messi and I am age. age را باید در داخل کلی برکت بگیریم که age مساوی است به 13. اینالی این میگه my name is Messi and I am 13 years old. ما 13 ساله است. میریم نتیجه را میبینیم. میگه my name is Messi and I am 13. اگر در این قسمت بگویم یک چیز دیگر را اضافه کرده میتونیم میگیم years old. میگه I'm Messi and I am 13 years old. ادامه میدیم. میگه place holder and modifiers. ما ماناش براتون میگم. میگه مثلا اگر یک قیمت داشته باشیم که بخوایم او را اد کنیم. میگه price داریم 59 یا قیمت داریم 59. میگه وریبل دیگه است به نام text. میگه if formatting the price is price dollar. میگه باید در بین کرلی برکت بگیریم که یک قوانینش است. اینال میریم نتیجه را برامون نشان میده. میگه the price is $59. ادامه میدیم. example perform a math operation in the placeholder and return the result. میگه if the price قیمت مساوی است به 20 ضرب یا multiplication 59. میگه 20 ضرب 59 میکنه دلار. میبینیم این ضربش میکنه و نتیجهش بر ما میگه 1180 است. بریم در قسمت اکسرسایز ها یا تمرین ها. میگه if اگر x مساوی است به 9 میگه کدام گرامر درست است که بر ما $9 بکشه.
میگم print if the price is x dot do if دلار. ای درست است، ای دیگاش اشتباه است. درست بود. ادامه میدیم. میگم insert the correct syntax to add a placeholder for 8 parameter. در این قسمت دوستای عزیز من بر شما گفتم که 2 curly bracket را استفاده میکنیم. در curly bracket نوشته میکنیم که age. درست بود. میگه print what will be the result of the following. کد نتیجه کد چی خواهد بود؟ میگه print if the price is 2 جمع 3 دلار چقدر میشه؟ 2 جمع 3 را ما میفهمیم که 5 میشه. این هم درست بود. دوستای عزیز درس امروز معمق می باشد. اگر شما یک چیز آموختین لایک و فشار بتین و برای حمایت از چینل سبسکرایب کنین. تشکر از شما. اگر کدام سوال داشتین می توانین در کامنت ها آن را مطرح کنین.